گفتن داداش مهراد آماده کن من ببرم شیعت. یعنی چی نمیذاره؟ یعنی همین بچه خودمه نمیخوام بیاد هیئت، نمیخوام بفهمه حسین کیه. این بچه که میدونه حسین کیه، تو نمیدونی، تو هم میدونی ولی یادت رفته. حسین همونی بود که اجاقت کور بود رفتی بهش دخیل بستی این بچه رو بهت داد ولی بی زبون. حالا 7 سالی میبری میذاری وسط هیئت که شفا بگیره، خب نگرفته. مگه تو تنهایی؟ این همه آدم ازش خواسته دارن. حسین سر شلوغ محمد. من میرم. تو حسین منی، تو حسین منی، زمین حرم هستم بین سینه زمین.